تمرین شماره 23 آهنگ هاوانا گیلا. آهنگ بسیار زیبایی هست، آهنگ فولک هست، دو ضربی هست، سی بمول سرکلیدمونه. با سرعت پایین میخونیم و اجرا میکنیم. 1 و 2 و لا لا سکوت دو سی لا دو دو سکوت می ره دو ره ره سکوت فا می ره دو سی لا سی دو لا لا دو سی لا دو دو می ره دو ره ره فا می ره دو سی لا سی لا دو دو سی لا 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 سی سی لا sol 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 si sol sol re do si la si do سکوت دو دو سی لا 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 سی سی لا sol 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 si sol sol re do si la si la سکوت re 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 fa mi fa mi re mi sol fa mi sol fa mi la la re fa mi re do re 3 4 میشه سکوت. به فاصله دو دیز و سی بمول توجه کنید. اگه حالت عادی بذارید سی دو ره، دو رو دیز کنیم بیاریم کنار ره، سی رو بمول کنیم ببریم عقب. فاصله زیادی هست بین دو دیز و سی بمول. سکوت سکوت سکوت